امشب در 24 انتقاد رئیس جمهوری اوکراین از ایران و کره شمالی برای کمک نظامی به روسیه در جنگ علیه این کشور. همزمان با دومین روز مجمع عمومی سازمان ملل اینجا در نیویورک، شورای امنیت نشستی ویژه درباره تشدید درگیری در لبنان برگزار میکنه. محمد جواد ظریف اخبار مربوط به تلاش‌های جمهوری اسلامی برای دخالت در انتخابات آمریکا رو تکذیب کرد، اما USA Today میگه تهران هنوز به این تلاش‌ها ادامه میده. از بعضیه که آقا با همه قهریم، با همه بدیم. نه، با همه قهر نیستیم، بد نیستیم. خانواده های خودشون رو داغدار کردن. و رهبر جمهوری اسلامی میگه برخلاف هوچیگری منتقدان داخلی، جمهوری اسلامی با دنیا قهر نیست. علی خامنه‌ای در واکنش به حملات به لبنان هم گفته حزب الله از پا در نیومده. از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک، این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان، سلام به شما از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. در روز دوم برگزاری مجمع عمومی سازمان ملل، ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهوری اوکراین گفته روسیه، کشوری که بیش از 20 برابر از اوکراین بزرگتره، همچنان زمین‌های بیشتری میخواد و قصد داره همسایه‌اش رو نابود کنه. به گفته آقای زلنسکی، روسیه دوستان بسیار ویژه‌ای برای این کار پیدا کرده که کره شمالی و ایران هستند. مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک به ما پیوسته. مریم، ترجیبند بسیاری از صحبت‌های مقامات خارجی ایران هست، چه در خاورمیانه باشه و جنگ اسرائیل با گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی مثل حزب الله، چه در جبهه اوکراین و جنگ روسیه علیه این کشور. دقیقاً همینطوره. وقتی تو به سخنرانی‌ها و جلسات دو جانبه یا جلسات شورای امنیت نگاه بکنی، همیشه در 2 روز گذشته نامی از جمهوری اسلامی برده شده و حالا هم که دومین روز 79مین نشست مجمع عمومی ادامه داره، دقایقی قبل امانوئل مکرون رئیس جمهور فرانسه در مجمع عمومی سخنرانی کرد و او به جنگ در غزه و اوکراین پرداخت، اما بیشتر صحبتاش در مورد درگیری ها به تنش ها در لبنان متوجه بود و گفت که لبنان بزرگترین خطر در حال حاضر هستش. مکرون گفت که این جنگ نمیتونه رخ بده و نباید هم این جنگ اتفاق بیفته. ساعاتی قبل هم ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهور اوکراین سخنرانی خودش رو انجام داد و زیاد تلاش کرد که در این سخنرانی توجه رهبران جهان رو دوباره به اوکراین جلب بکنه، چنانچه که میدونیم که حالا در حاشیه مجمع عمومی و هم در خود جلسه اصلی بیشتر توجه ها به موضوع تنش ها میان حزب الله لبنان و اسرائیل متمرکزه. زلنسکی هشدار داد که روسیه داره خودش رو برای حمله به نیروگاه‌های هسته‌ای اوکراین آماده میکنه که این موضوع توجه رهبران جهان رو برانگیخته و همچنین خیلی گسترده از سوی رسانه‌های جهانی مورد پوشش قرار گرفته. زلنسکی در مورد همکاری‌های جمهوری اسلامی با روسیه حرف زد. بخشی از صحبتاشو میتونیم با هم بشنویم. روسیه، کشوری که 20 برابر بزرگتر از اوکراینه، همچنان حتی خواستار اراضی بیشتری از اوکراین. این جنون‌آمیزه و هر روز داره تلاش میکنه که همسایه خودش رو نابود کنه. و البته روسیه در این مسیر دوستان خاصی برای خودش پیدا کرده: کره شمالی و ایران. و حالا هر همسایه روسیه در اروپا و آسیای میانه میتونه حس کنه که جنگ ممکنه گریبان اونها رو هم بگیره. همونطور که گفتم، فضا در سازمان ملل فرداد آشفته است و رهبران جهان به شدت نگران درگیری شدید میان حزب الله و اسرائیل هستند. بعضی از دیپلمات‌ها به این باورند اینجا فرداد که جنگ حزب الله و اسرائیل آغاز شده، چنانچه که ما اینجا دیگه مثل روز قبل حرف از
تلاش‌های دیپلماتیک برای کاهش تنش‌ها نمی‌شنویم. حالا حرف تلاش‌های دیپلماتیک برای آتش بس در لبنان میان حزب الله و اسرائیل. ایالات متحده آمریکا اینجا در نیویورک در جریان مجمع عمومی داره تلاش میکنه که تلاش‌های دیپلماتیک جدیدی رو شروع کرده تا بتونه جنگ و تنش‌ها در غزه و لبنان رو با هم بهش پایان بده. آمریکا امیدواره که با تلاش دیپلماتیک بتونه با یک تیر دو نشون رو بزنه. برای اولین باره که تلاش‌های دیپلماتیک برای این دو جبهه همزمان صورت میگیره. 3 مقام اسرائیلی به رویترز گفتند که ایالات متحده و فرانسه در حال حاضر در حال بررسی پیشنهادات آتشبس برای حل و فصل تشدید درگیری‌ها در لبنان هستند و آمریکا بیشتر روی جبهه شمال متمرکزه تا آتشبس اونجا برقرار بشه. همزمان باید بگم که جلسه اضطراری شورای امنیت تا 3.5 ساعت دیگر در همین سالن پشت سر من آغاز خواهد شد. اون هم در رده‌های بالا قرار هست که وزرای خارجه کشورها اینجا حضور داشته باشند. سرگئی لاوروف وزیر امور خارجه روسیه ساعتی قبل اینجا اومد و دیدارهای دو جانبه ادامه داره. ما نخست وزیرهای بریتانیا و دیگر کشورها و رؤسای جمهور رو دیدیم که دارن به شدت به دیدارهای دو جانبه خودشون ادامه میدن و اون چه که ما از دیپلمات‌ها میشنویم و اینجا میتونیم مکالمه‌شون رو بشنویم همین موضوع تنش‌ها میان حزب الله و اسرائیل هستش. همزمان با اینکه احتمال میره که اسرائیل حمله زمینی خودش رو به لبنان آغاز بکنه و همچنین اینکه حزب الله داره شلیک میکنه موشک‌هایی رو به سمت تل‌آویو. به هر حال قرار هست که این جلسه برگزار بشه و باید منتظر باشیم و ببینیم که آیا واقعا این تلاش‌های دیپلماتیک جواب خواهد داد و این جنگ ازش جلوگیری میشه یا خیر. فرداد. ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگار ما در داخل مقر سازمان ملل متحد از بخش شورای امنیتش با ما. محمد جواد ظریف معاون راهبردی رئیس جمهوری ایران در مصاحبه با شبکه MSNBC با تقسیم کردن حملات هکرهای وابسته به حکومت ایران به کارزار انتخاباتی ترامپ و هریس گفته ایران علاقه به دخالت در انتخابات آمریکا نداره. وزیر خارجه سابق جمهوری اسلامی همینطور ارسال موشک به روسیه و تلاش جمهوری اسلامی برای ترور مقامات سابق آمریکا رو هم رد کرد. آقای ظریف گفته جامعه بین‌المللی از ایران خواسته در برابر ترور هنیه خویشتن‌داری نشون بده تا جنگ غزه به پایان برسه، اما به گفته او این وعده محقق نشده. همکارم آرش علایی اینجا به ما پیوسته. چیزی که این روزها جلب توجه کرد برای من اینه که در این دیدارهای آقای پزشکیان ظریف رو نمی‌بینیم ولی در تلویزیون‌های آمریکایی زیاد می‌بینیم، چه در MSNBC چه دوباره مصاحبه دیگری دیدم با امانپور انجام داد. حالا باز مصاحبه امانپور یک مقدار چالشی‌تر بود ولی مصاحبه MSNBC ببینید الان تو این چند روز دیدن بینندگان که ما اینجا هر جا از مقامات جمهوری اسلامی فرصتی به دست میاریم سعی میکنیم سوال بکنیم، یا پشتشون رو میکنن یا جواب نمیدن یا میدوئن از جلوی دوربین در میروند. ولی الان این دوتا مصاحبه رو ببینید میتونید متوجه شید که چرا از تلویزیون ایران اینترنشنال فرار میکنن، به خاطر که سوال چالشی نمیخوان ازشون پرسیده بشه. این هم میشد از اون مصاحبه MSNBC دید. ازشون میپرسه، از آقای ظریف میپرسه شما پهپاد به روسیه دادید؟ میگوید نه. بعد دیگه خبرنگار نمیگوید که خب اوکراینی‌ها میگویند قطعات پهپادهای شما رو اونجا پیدا میکنند. سوال چالشی در واقع چیزایی که اتفاقاتی که افتاده هیچ کدوم از این سوالا رو نمیپرسه از آقای ظریف، فقط اون نه ایشون رو قبول میکنه. بعد ازش میپرسد آیا موشک بالستیک داده اید به روسیه؟ میگوید هیچ وقت نداده ایم. که این هم میدونیم واقعا مدت هاست که الان راجبش دارن جمهوری اسلامی با روسیه بحث میکنن، میدونیم مدت هاست دارن مذاکره میکنن چه جور موشک‌هایی بدهن. باز هم ایش سوال چالشی در زمینه هسته‌ای همینطور. ایشون ادعاهایی که مبنی بر اینکه امریکا یک اسب، ایشون گفت یه اسب به ما فروخته است، دوبار قیمتش نمیشه پرداخت کرد، باید بیاد این تحریم ها رو بردارد تا ما حاضرشیم بیان بشیم در مورد مسائل دیگر مذاکره کنیم. خبرنگار MSNBC نپرسید ازش که شما هم خیلی از اون عهدهایی که بر اساس برجام کردید رو زیر پا گذاشتید، حتی خود آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، اونا رو میخواید چیکار کنید؟ و این مصاحبه ها خب همه انتظار داشتن جمهوری اسلامی این اوکی
پزشکیان میگویند اصلاح طلب هست، با اینکه بخش بزرگی از بیننده های ما اعتقاد ندارن هیچ اختلافی بین پزشکیان و خامنه‌ای وجود دارد و اصلا اینکه این لفظ اصلاح طلب هم به این افراد گفته می شود خیلی دیگه الان حساسیت پیدا کردن واقعا. ولی حالا فرض میگیریم که اصلا اینطور باشد و ایشون هم اصلاح طلب باشد و یه آدمی است که میخواد بیاد خط جدیدی در جمهوری اسلامی ارائه کند. ما که ندیدیم در این 2-3 روز. در این مسابقه مشخص است از یه طرف میگویند ما میخوایم در جهان صلح باشد، بعد میایم ایران اینترنشنال گزارش میدهد که در نزدیکی مناطق مختلف ایران دارن گروهای نیابتی همین الان آموزش میدن که برن جاهای مختلف منطقه خاورمیانه آشوب بپا کنن. اینا رو اگه یادت باشه زمان رفسنجانی هم انجام میدادن. یعنی زمان رفسنجانی میومد میگفت ما میخوایم دوست باشیم، برادر باشیم با همه، بعد میرفتن تو میکونوس مثلا تمام مخالفان جمهوری اسلامی رو به رگبار میبستن. به نظر من هیچ تغییر خاصی غربی‌ها شاهد نبودن از پزشکیان و به خاطر این هم الان سرخورده هستن و در ضمن هم پزشکیان داره همون کاری رو میکنه که مدت‌ها هم انتظار داشته باشن یک کسی که بازیچه دست علی خامنه‌ای باشه انجام بده، نه کسی که خودش مستقل باشه. آدمی که خودش مستقل باشه میتونست الان خیلی فرصت بود برای اینکه بخواد دیپلماسی انجام بده. اینجا همه هستند، خیلی هم انجام میدن. هیچ کشوری هم ما ندیدیم با خبرنگاران مثل نماینده‌های جمهوری اسلامی رفتار کنن، نه فقط با ما، با تقریبا با همه خبرنگاران. فکر میکنی ولی این ادبیاتی که داریم از پزشکان میشنویم اینجا در نیویورک که نوشته خودش هماهنگ شده با تهران، مخصوصا با بیت خامنه‌ای، چقدر خود ظریف داره نقش بازی میکنه در این رتوریکی که داریم اینجا میبینیم؟ باید ببینیم آخه وقتی میگی با نقش بازی میکنه، الان خب خانم امانپور یا خبرنگار MSNBC اینا که حزب دموکراتن، شما در حزب جمهوری خواه میبینی الان علاقه‌ای وجود داشته باشه؟ الان حزب جمهوری خواه امروز درگیر این داستان آقای ترامپ بوده، بیشتر در مورد تهدیداتی که به جان ایشون از طرف جمهوری اسلامی بوده. دیشب میدونیم که ODNI که یکی از دفاتر امنیتی آمریکاست، که از چند سازمان امنیتی که در واشنگتن DC هست، با جلسه با آقای ترامپ و کمپین ایشون جلسه داشته در مورد تهدیداتی که جمهوری اسلامی علیه جان ایشون مطرح کرده با ایشون صحبت کردن. تو سوشال هم اومد راجع بهش صحبت کرد. امروز تمام جمهوری خواهان داشتن میگفتن خیلی خب الان اگر جمهوری اسلامی انقدر تهدیدات علیه رئیس جمهوری سابق آمریکا به وجود آورده است، چجوری است که اجازه میدهید که نمایندگان جمهوری اسلامی اصلا پاشونو بذارن در آمریکا، در خاک آمریکا، میخوان رئیس جمهوری آمریکا رو بکشن؟ که بر اساس اون چیزی که مطبوعات آمریکا منتشر کردند این تهدیدات جدای از اون 2 تا سوء قصد نافرجامی است که به آقای ترامپ می‌خواستن انجام بشود. میگویند اون 2 تا سوء قصد نافرجام ربطی به جمهوری اسلامی نداشته، ولی جمهوری اسلامی تهدیدات دیگری را علیه آقای ترامپ، علیه مقامات سابق دولت ترامپ. بنابراین شما نمیبینید که این حالا هر چی جمهوری اسلامی هر تلاشی هم دارد میکند، در جمهوری خواهان که بهش نتیجه نرسیده، در مطبوعات مستقل بهش نتیجه نرسیده. ما تو این چند وقته به نظر من و تو و بچهای دیگه از شبکه در حالی که داریم کار میکنیم نظر خبرنگاران بین المللی رو بیشتر جلب کرده ایم. خودت هم میبینی که هی میان صحبت میکنن با تو، صحبت میکنن با من، با بچهای دیگه همون صحبت میکنن که ما چجوری داریم با تمام وجود فشاری که جمهوری اسلامی رو ما میاره، ما بیشتر تونستیم کار PR انجام بدیم واقعا برای اسم ایران حداقل، یا خبرنگاران ایرانی که اینجا بودن بخوان این کاری انجام بدن بیشتر بوده تا تیم پزشکیان. فرصت از دست رفته است و ما تا حالا تغییری در سیاست جمهوری اسلامی ندیدیم در طول این چند روز. ممنونم از تو آرش علای، همکارم اینجا در مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. بیننده پوشش ویژه ما هستید از 79مین مجمع عمومی سازمان ملل متحد. علی خامنه‌ای ساعتی پیش گفت دلیل مخالفت‌ها با جمهوری اسلامی مسئله هسته‌ای، حقوق زنان و حقوق بشر نیست و به گفته او همه موارد بهانه است. رهبر جمهوری اسلامی گفت مخالفت‌ها برطرف نمیشه مگر اینکه مردم ایران حرف اونها رو قبول کنن، اما به گفته او مردم ایران حرف زور رو قبول نمی‌کنن. علی خامنه‌ای در جمعی از افرادی که رسانه‌ها اونها رو پیشکسوتان و فعالان عرصه جهاد و مقاومت نامیدن گفته اینکه بعضی‌ها در داخل کشور میگن جمهوری اسلامی با دنیا قهر و بده، هوچیگریه و چنین چیزی درست نیست. اگر منظور این است که ما با دنیا کار سیاسی، کار اقتصادی، تعامل، رفت و آمد نداریم، که خب این واضحه که خلاف واقع. ما امروز با مجموعه هایی کار میکنیم که
بیش از نیمی از مردم دنیا در این مجموعه ها در این کشورها زندگی میکنن. رفت و آمد داریم، تعامل داریم، تجارت داریم. نه این هوچی بازی هایی که گاهی مشاهده میشه از بعضیا که آقا با همه قهریم، با همه بدیم. نه، با همه قهر نیستیم، بد نیست. اینجا در نیویورک داریوش سجادی تحلیلگر سیاسی با ماست و همینطور از هلند هم دامون گلریز تحلیلگر امور بین الملل و مدرس به ما پیوسته. با آقای عذرخواهی میکنم، با آقای سجادی شروع میکنم. چطور یافتید صحبت‌های آقای خامنه‌ای رو در مقایسه با آنچه که از رئیس جمهورش پزشکان اینجا در نیویورک داریم میشنویم؟ بله، اولا تشکر میکنم بابت این فرصت که به من دادید. ببینید در مجموع اگه بخوام قضاوت کنم، حضور آقای پزشکیان در نیویورک بیشتر حضور اثباتی برای خودش و ختمش رویکردهای خودشون بود و در این حالی که همونطور که مطلع هستیم بر اساس قانون اساسی ایران سیاستگزارای کلان با آیت الله خامنه‌ای. به همین اعتبار من میخوام بگم که اگر قرار باشه اعتبار سنجی کنیم، نه من کلا نظام بین‌المللی قرار صحبت کنیم رو صحبت آیت الله خامنه‌ای در واقع تمارس کنن و ایشون هم تو صحبتاشون حرف همیشگی خودشون رو مطرح کردن که بحث حمایت از محور مقاومت بود. آقای پزشکیان من تصور میکنم موقعیت مناسبی سفر نکرد به نیویورک. خب یعنی دارین که ما الان در فضای انتخابات آمریکا هستیم و اگر دغدغه گشایشی در سیاست خارجی بود، در این موقعیت که هنوز مشخص نیست رئیس جمهور در ماه نوامبر چه کسیه، نمیشه از این سفر توقع گشایشی داشت. صرفا یه فرصتی شد برای اثبات رویکردهای دولت خودشون. اجازه بدید که از آقای گلریز هم همین سوال رو بپرسم. آقای گلریز، آیا تفاوتی می‌بینید بین ادبیاتی که از تهران داریم میشنویم امروز از آقای خامنه‌ای و آنچه که از رئیس جمهورش اینجا در نیویورک داره به جهانیان مخابره میشه؟ درود بر شما، درود بر مهمان برنامه و بینندگان عزیز. ببینید آقای پزشکیان در سخنرانیش گفتش که به خطاب به مردم امریکا امیدوارم که صدای من رو بشنوید. به گمان من صحبت‌های خامنه‌ای مشخصاً پاسخی بود به شنیدن صدای پزشکیان در سازمان ملل که در اون اگر شما سخنرانیش رو چه به زبان انگلیسی چه به زبان فارسی مرور بکنید، در اون عملاً به دنبال این هست که بتونه به تعامل، واژه‌ای که خودش استفاده کرده، همکاری، برطرف کردن خصومت‌ها، سر دعوا نداشتن با آمریکا، مشخصاً با آمریکا به دنبال اون بوده و این تلاش‌هایی هم که شد، گزارشاتی که اتفاقاً گزارشات خوبی که رسانه شما منتشر کرد از صحبت‌هایی که در جمعی از خبرنگاران مطرح کرده بود، اتفاقاً خیلی بیشتر از این حتی به نوعی مسئله امنیت ملی اسرائیل رو هم سعی کرده بوده که به رسمیت بشناسه. البته خب بعداً تکذیب شده و غیره، ولی در نهایت به نظر من این یک سیلی بزرگی بود که و محکمی بود که خامنه‌ای به صورت پزشکیان و مشاورش ظریف زد، صدای اونها رو شنید و مخالفت کرد با اینکه بخواد تعاملی مشخصاً با آمریکا باشه، با اینکه خب سیاست‌های کلان رو خامنه‌ای تعیین میکنه ولی به دنبال این نیست که این تعامل باشه. اونم به این علتی که ببینید نهاد ولایت در ایران با نهاد دولت در تضاد. تمام این دولت‌ها در این 45 سال گذشته واقعاً مورد لطف و عنایت نهاد ولایت برای تخریب، کنار گذاشتن قرار گرفتن. همه اونها یا در حصر هستن یا ممنوع تصویر هستن یا مورد حملات امنیتی ها قرار میگیرن یا در استخر غرق میشن یا در هلیکوپتر سقوط میکنن. الان نوبت پزشکیانه و به نظر من این صحبت‌های خامنه‌ای مشخصاً داره این پیام رو مخابره میکنه که این حرفا قرار نیستش که تبدیل به تعامل بشه. حالا ممکنه یه توافقات حداقلی انجام بشه ولی فکر نکنید که میتونید با دنیا مشکلات رو حل بکنید و پیام مشخصیه به ظریف که در نوشتن این به نظر من سخنرانی دست مهمی رو برده و در اون به دنبال این هستش که بتونه یک تعاملاتی با آمریکا داشته باشه مثل دوران برجام. آقای سجادی، شما فکر میکنید که پزشکیان وقتی
مثلا حرف از این میزنه که اگر اسرائیلی‌ها سلاحشون رو پایین بذارن ما هم سلاحمون پایین میذاریم. این بدون هماهنگی، بدون اطلاع است یا نه میخواد یه سیگنال مثبتی هم بفرسته؟ بله، اولا خب نداریم که تکذیب شد اون صحبتی که مطرح شد، اما ولی فایل صوتیش هست دیگه. بله، ولی وقتی تکذیب میکنم به معنای اینه که نباید جدیش گرفت، حالا اینکه گفته شده باشه. اما میخوام یه چیز مهمتر به شما بگم. ببینید، هم آقای پزشکیان در نوت خودش از سازمان ملل، هم آیت الله خامنه‌ای عمدتاً روی محور تاکید داشتن، سر به خصوص سر قضیه منطقه غرب آسیا. اگه خاطرتون باشه آیت الله خامنه‌ای موقعی که در کسبت رئیس جمهور بودن یه بار اومدن در نیویورک سخنرانی کردن و در سخنرانی خودشون یه جمله‌ای گفتن که کماکان اون جمله خودشون رو محوریت سیاست‌گذاری جمهوری اسلامی قرار دادن. و اون جمله چی بود؟ گفتن صلح کلمه زیبایی است اما عدالت از آن با عظمت‌تر است. فی الواقع دغدغه من خودم معتقدم مشکل خاورمیانه صلح نیست، مشکلش عدالته که بدر همین بی‌عدالتیه که این زخم بیش از 75 سال نتونست حل بشه. به همین اعتبار میخوام بگم هم صحبت‌های آقای برخلاف مهمان شما تضادی بین صحبت‌های آقای پزشکیان و آقای آیت الله خامنه‌ای من نمی‌بینم، کما اینکه نطق ایشون در سازمان ملل مواضع اصولی داشت که قبل از اون اگه دقت کرده باشین آقای پزشکیان بعد از ریاست جمهوری یک مقاله مفصل در تهران تایمز نوشت که به نوعی میشد گفت اون پلتفرم آقای پزشکیان بود که در اونجا مواضع اصولی در رابطه با هم محور مقاومت بود، هم در قضیه غزه و فلسطین. بنابراین من خیلی همدلی ندارم با مهماناتون که تضاد می‌بینن بین مواضع دو طرف. شما خودتون با تیم جمهوری اسلامی ملاقات داشتین در این سفر؟ خب حالا من ندارم که من آریزونا هستم، ولی خب به اعتبار همین سفر اومدم، دیدم ملاقاتایی داشتیم، ولی خب منم مثل شما همکار شما، منم روزنامه‌نگارم و در حوزه روزنامه‌نگاری اینجا حضور داشتم برای مصاحبه و دیدارهای از این دست. می‌بینید تفاوتی در رویکرد او با دولت قبلی، دولت رئیسی؟ خب قدر مسلم آقای پزشکیان رو تو استانداردهای خودش باید قضاوت کرد. آقای رئیسی یادتون باشه سال گذشته تو سخنرانی خودش در سازمان ملل خب مواضعشون بعضا نزدیکتر بود به محور مقاومت، اما باز میگم این به معنای تباین دیدگاه آقای پزشکیان با مسئله محور مقاومت نیست، کما که خیلی هم حمایت جدی کردن. ولی خب به هر حال آقای پزشکیان از یک خواستگاهی برخورداره که آقای رئیسی از خواستگاه متفاوت برخوردار بود. نمیشه اینا رو با هم دیگه همگنی و همپوشانی کرد. آقای گلریز، اینو میخوام از شما بپرسم که به هر حال به هر شکلی که بوده پزشکیان به قدرت رسیده، بعضیا میگن بدون چراغ سبز آقای خامنه‌ای نمیشده. آیا فکر نمی‌کنید الان به خصوص با این تنشی که در منطقه هست، با توانایی که اسرائیلی‌ها از خودشون نشون دادن، از جمله منفجر کردن دستگاه ارتباطی حزب الله، فشارهای که اروپایی‌ها دارن میارن در جبهه اوکراین، یک مقدار جمهوری اسلامی در موقعیت ضعیف‌تری قرار گرفته و چاره‌ای نداره جز اینکه حداقل به قول خیلی‌ها فتیله رو فعلا پایین بکشه؟ دقیقاً همینه، چاره‌ای نداره و واقعاً با شکست مواجه شده سیاست منطقه‌ای حکومت. ما در مورد حزب الله این رو می‌بینیم که حکومت برخلاف اظهار نظرهای خودشون، یادتون باشه که 13 آوریل وقتی که به اسرائیل حمله کردن مطرح کردن که اگر این بار اسرائیل بخواد منافع ایران و حتی محور مقاومت رو مورد حمله قرار بده، جمهوری اسلامی مستقیما وارد صحنه میشه. دیدیم که در مورد هنیه این کارو نکرد، در مورد حزب الله این کارو نکرده. الان حتی اسرائیل قراره که وارد خاک لبنان بشه و حزب الله رو به همون کاری رو انجام بده که در مورد حماس در غزه انجام داده و حکومت کاملا ساکته. با شکست مواجه شده. این نهاد ولایت در ایران چه در مقایسه با و چه در رفتار با ملت ایران با شکست مواجه شده، چه همچنین در نگاه خودش نسبت به آمریکا ستیزی و ضد یهودیت خودش هم با شکست مواجه شده. و به گمان من این بار تفاوتش اینه که برخلاف گذشته دیگه دنیا به دنبال این نیست که با این جور کلمات همکاری و تعامل و غیره بخواد فرض بکنید که به راحتی با این پیش‌فرض که ممکنه که تحولی در درون ایران برای حداقل تبدیل شدن به یک حکومت نرمال دیکتاتوری در آینده شاهد اون باشیم وارد گفتگو بشن. و به نظر من صحبت‌های امروز خامنه‌ای که مشخصاً پزشکیان رو یک هوچیگر که میدونید حتی بدتر از یک پوپولیسته به معنی دماگوگ به انگلیسی خطاب قرار داد، نشون دهنده اینه که امیدی هم به این نداره که امریکا و اروپا مشخصاً این بار بخوان نزدیکی هایی که از طرف تهران به نظر میرسه برای حداقل ها رو قبول بکنن. به نظر من باید ببینیم که گفتگویی که تهران با آژانس هسته‌ای ادامه میده در مورد برنامه هسته‌ای، میدونید که برنامه هسته‌ای مهمترین دغدغه امریکا و اروپا است. ببینیم اینا به کجا میرسه.
امروز گروسی مطرح کرده که احیای برجام احتمالاً احیای برجام بی‌معناست و هیچ کمکی نخواهد کرد. خب این خیلی نکته مهمیه و به گمان من همونجور که شما گفتید سیاست حکومت در تقریباً تمامی حوزه‌ها بجز تقویت نهاد ولایت ناموفق و ناکارآمد بوده. آقای گوریز اجازه بدید بخش دیگر از صحبت آقای خامنه‌ای رو بشنویم و دوباره باز میگردیم. رزمندگان ما، مجاهدان ما برای اینکه پرچم دشمن در مرزهای ما برافراشته نشود جان خودشون رو قربان کردن. نمیشه ملت ایران قبول کنه که همون پرچم ها به وسیله افراد نفوذی، به وسیله انسان‌های فریب خورده در داخل کشور برافراشته بشه. این پرچم نفوذ فرهنگی و سبک زندگی دشمن و وسوسه های خصمانه دشمن نباید در داخل کشور در دستگاه‌های مختلف ما برافراشته. همچنان با مهمانان برنامه هستیم. آقای گوریز، آیا در این شرایط فعلی ادبیاتی که از خامنه‌ای داریم میشنویم، حرفایی که ظریف در مصاحبه‌اش با رسانه‌های آمریکایی زد، میبینید که ایران دست به اقدامی بزنه که بخواد تنش رو بالاتر از این ببره در منطقه، چون شرایط همین الان هم در آستانه جنگ هست؟ نه، به نظر من بسیار بسیار تهران ترسیده، نگرانه. خاطرتون باشه که در همون فایل صوتی که شما اشاره کردید به مهمان برنامه‌تون، در اون پزشکیان مشخصاً گفت که اسرائیل ما رو با تهدید هسته‌ای قرار داده و تهدید کرده ایران رو اگر ایران بخواد کاری انجام بده. در همون فایل صوتی بود و جمهوری اسلامی میدونه که در مورد بقای اسرائیل نمیتونه شوخی بکنه با این کشور و همچنین اون هم با حمایت واقعا محکم بایدن و با نشون دادن به اصطلاح دندونهای قدرت نظامی امریکا در منطقه جمهوری اسلامی بسیار نگرانه. میبینیم که حتی از حزب الله هم نتونسته حمایت بکنه. تنها فرصتی که میتونه به وجود بیاد به نظر من اینه که واقعا در مورد برنامه هسته‌ای کوتاه بیان. سفر گروسی سفر بسیار مهمی خواهد بود، ولی خب این صحبت‌های خامنه‌ای در مقایسه با صحبت‌های پزشکیان که آب سردی بود که روی پزشکیان ریخته شد، دوش آب سردی بود که پزشکیان رو خامنه‌ای باش مواجه کرد، عملاً نشون میده که خامنه‌ای هم امیدی نداره که بخوان این بار دولت‌های غربی با اسم مذاکره مستقیم و تعامل و غیره به اصطلاح دستشون بلرزه و به جمهوری اسلامی آوانس بدن. این بار واقعا باید جمهوری اسلامی کرنش‌های جدی در مورد برنامه هسته‌ای و برنامه منطقه‌ای انجام بده. بایدن در صحبتاش در مورد اینی که ما نباید اکسیژن به تروریست‌های مورد حمایت جمهوری اسلامی بدیم صحبت کرد. شما میدونید که وقتی اکسیژن به کسی داده نمیشه وضعیت اون شخص به کجا خواهد رسید. آقای سجادی دیدم اشاره کرد، میخواید نکته رو اضافه کنید؟ اگر اجازه بدین، مهمان محترمتون اشاره کردن که مشکل اصلی آمریکا و اروپا مسئله هسته ایرانه. من اعتقادی به این ندارم. ببینید اساساً دغدغه اصلی آمریکا نه اتمی، نه دموکراسی، نه دیکتاتوری ایرانه. بحث اصلی اینه که 45 سال پیش یک حکومتی در ایران مستقر شد که اولا پایگاه استراتژیک آمریکا رو به زیر کشید و به نوعی هژمونی آمریکا رو به چالش کشیده. این از اصلی ترین اتهام ایرانه و دغدغه آمریکا اینه که به نوعی بتونه این تعبیر اسب چموش رو رام و مطابقت سیاست خودش رو کنه. تا زمانی که اتفاق نیفته به قول مهمانش نرمال کردن اون چیزی که اونا نرمال تعریف میکنن، من نه در اولویتی برای هسته قائلم نه دیگران. این اصلی ترین مسئله اینه که این عنصر مخالف با هژمونی آمریکا باید مطابقت پیدا کنه. دوم از این که فرمودن که مسئله اسرائیل ایران دست پایینی داره. ببینید واقعیت اینه که دولت اسرائیل، کشور اسرائیل یک کشور کوچیکیه که مثل ایران توان جنگی مثل 8 سال جنگو نداره. تمام جنگ‌های اسرائیل هم جنگ‌های کوتاه مدت بوده، ولی علیرغم این طی یک سال گذشته مسئله حماس رو نتونست حل کنه. ایران در واقع در حال اعمال یک صبر فرسایشی به اسرائیل که از اون طریق بتونه از طریق زخم‌های متعدد، از طریق گروه‌های متحد خودش، حالا چه یمن باشه، چه لبنان باشه، چه عراق و خودشون، از طریق زخم‌های کوچک مستاصل کنه، چون اسرائیل نشون داده توانمندی لازم برای جنگ بلند مدت نداره و اینم نشون میده که آقای نتانیاهو هم دغدغه اصلیش اینه که بتونه یک جوری ایران رو درگیر یک جنگ بزرگ بکنه که از طریق اون به صورت
نیابتی آمریکا رو وارد نزاع با ایران بکنه و ایران هم دست و خونده تلاش میکنه از طریق صبر و ترس فرسایشی مثلا مدیریت کنه. ممنونم از شما. داریوش سجادی، تحلیلگر سیاسی اینجا در استودیو با ما، و دامون گلریز، تحلیلگر امور بین‌الملل و مدرس دانشگاه از لاهه با ما. ممنونم از هر دوی شما. بیننده ویژه برنامه 24 هستید از نیویورک برای پوشش اخبار مجمع عمومی سازمان ملل متحد. نشستی که به شدت تحت شعاع تنش در خاورمیانه قرار گرفته. امروز ساعاتی بعد از حمله موشکی حزب الله به تل‌آویو، آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا در نشستی با مقامات ارشد و وزرای خارجه شورای همکاری خلیج فارس در نیویورک گفت تلاش‌های هماهنگ اونها برای جلوگیری از تشدید بیشتر تنش‌ها حیاتیه. جان کربی، سخنگوی شورای امنیت ملی کاخ سفید، هم حمله حزب الله به تل‌آویو رو عمیقاً نگران کننده خونده. بعد از حمله موشکی حزب الله، ارتش اسرائیل اعلام کرده به 280 موضع حزب الله در سراسر لبنان حمله کرده. مهیر جاودانفر، تحلیلگر امور سیاسی از تل‌آویو به ما پیوسته. آقای جاودانفر، خیلی شرایط متشنج به نظر میرسه در منطقه. دیدیم که حزب الله حتی به تل‌آویو هم حمله کرده. چقدر فکر میکنید که احتمال یک یورش زمینی از سمت اسرائیل هم الان جدیه؟ به نظر میاد که جدیه در حال حاضر. به نظر میاد که حداقل 50% هستش. چون برای اسرائیل یکی از مهمترین مسائل بازگشت شهروندان اسرائیلی که در مرز شمال زندگی میکنن. همون وقت که شما حدود 1 سال پیش اینجا بودید آقای فرهزاد، اگه یادتون بیاد اون وقت چندین میگن تا الان 60,000 نفر تخلیه شدن از اون مناطق به خاطر اینکه اسرائیل نگران بود که شاید مانند اینکه نیروهای حماس یورش آوردن از مرز و شهروندان رو قتل عام کردن و بعضیاشون رو اسیر کردن و بردن، شاید حزب الله هم از شمال بخواد همچین کاری بکنه. پس بعضیاشون تخلیه شدن، بعضیاشون فرار کردن و الان اولویت اینه که اونها رو اسرائیل برگردونه به خونه هاشون. الان از نیروهای حملات نیروی هوایی استفاده شده برای اینکه فرسایش بدن قدرت حزب الله رو کم کم، به خصوص قدرت موشکیش رو، و برای اینکه اسرائیل الان بتونه یک اهرم فشار دیگه هم پیدا بکنه برای فشار آوردن روی حزب الله و اینکه مجبورش بکنه که به یک توافق که برسه که بر اساس اون نیروهایش در مرز نخواهند بود. به نظر میاد که اسرائیل میخواد متوسل بشه به یک گزینه یورش زمینی. البته آسون نخواهد بود این دفعه، چون ما تجربه داریم قبلا هم اسرائیل در خاک لبنان رو اشغال کرده بود تا سال 2000 و در اونجا یک مناطق امنیتی به وجود آورد، یک نوار امنیتی به وجود آورده بود که از اون استفاده میکرد برای دور کردن نیروهای حزب الله از مرز. پس این دفعه از درسایی که اون دفعه یاد گرفته استفاده خواهد شد و اسرائیل از این گزینه استفاده خواهد کرد، به خصوص برای فرسایش قدرت موشکی حزب الله. آقای فرزاد، این واقعا یک فرصت طلایی الان برای اسرائیل. این موقعیتی که پیش اومده، موشک‌های دوربرد حزب الله به خصوص یک خطر بسیار بزرگی هستند برای ما و به نظر میاد که بعد از حملات نسبت داده شده به اسرائیل در مورد با اون بیپرها و پیجرها به علاوه پیروزی چشمگیر اسرائیل برای از بین بردن فرماندگان بسیار ارشد حزب الله، الان حزب الله خود گیج است. پس از این فرصت استفاده میخواد بکنه اسرائیل برای از بین بردن موشک‌های حزب الله. و جمهوری اسلامی هم نشون داده که برنامه انتحاری نداره. فکر نمی کنم اونها هم دست به اقدامی بزنن، چه بخواد تلافی کشته شدن اسماعیل هنیه در تهران باشه، چه الان حمله به یکی از مهمترین گروه‌های نیابتیشون در منطقه. اگر ایران حمله بکنه الان برای اسرائیل خطرناک خواهد بود، چون اون دفعه هم دیدیم اونها از 300 تا موشک و پهپاد استفاده کردن و این چالش بزرگی برای اسرائیل خواهد بود در حال حاضر. و به نظر میاد که یکی از چیزایی که اسرائیل روش حساب کرده و برای همین میخواد حمله بکنه به حزب الله همین است که الان در ایران به نظر میاد که نمیخوان حمله بکنن
به نظر من، به نظر شخصی من، اگر خطر حمله ایران واقعا جدی بود و احتمال دخالت مستقیم ایران واقعا جدی بود، به نظر من روی تصمیم گیری اسرائیل در مورد مرحله‌های بعدی در لبنان تاثیرگذار بود. ولی الان به نظر میاد که در اسرائیل به این نتیجه رسیدن که رهبر ایران در حال حاضر نمیخواد حمله بکنه مستقیما به اسرائیل، نه فقط به خاطر عملیات نسبت داده شده به اسرائیل در مورد هنیه، بلکه در مورد عملیات‌های دیگه. چون الان در ایران ما بعد از انتخابات پزشکیان دیدیم که چقدر مشروعیت رژیم الان پایین است. می‌بینیم که الان چقدر برق میره در شهرهای بزرگ ایران. حکومتی که بعد از 45 سال حتی نمیتونه برق برای شهروندان خودش به وجود بیاره. حکومتی که صاحب کشوری است که دومین بزرگترین منابع گاز در دنیا رو داره، ولی به نظر میاد که در همین زمستان آینده مشکل تامین گاز خواهند داشت برای شهروندان ایرانی. چجوری همچین حکومت میخواد مردم ایران رو بیاره یک جنگ دیگه علیه اسرائیل؟ پس به نظر میاد که این بر اساس این منطق‌ها به این نتیجه رسیدن در اسرائیل که آیت الله خامنه‌ای براش خیلی خطرناکه برای ثبات خود حکومت اگه الان وارد جنگ علیه اسرائیل بشه. پس الان این به نظر میاد که در اسرائیل یک فرصت دیده شده که از این استفاده بکنن، از این فرصت برای حمله کردن به حزب الله. و این اگه اجازه بدید برگردم به این مسئله موشک‌ها. یکی از دلایلی که اسرائیل تا الان حمله نکرده به تأسیسات اتمی و تأسیسات دیگر ایران در داخل ایران به صورت گسترده موشک‌های حزب الله بودن، به خصوص موشک‌های دوربردش. اگر اسرائیل بتونه اونها رو الان از بین ببره یا فرسایش بده، فردا اگر اسرائیل تصمیم بگیره که حمله بکنه به ایران راحت‌تر خواهد بود. و این یکی از دلایل دیگری است که به نظر میاد آقای نتانیاهو مصمم با عملیات در لبنان ادامه بده. ممنونم از شما. مهیر جاودانفر، تحلیلگر امور سیاسی از تل‌آویو با ما. در واکنش به سخنرانی مسعود پزشکیان در مجمع عمومی، دنی دانن، نماینده اسرائیل در سازمان ملل متحد، مسعود پزشکیان رو دروغگو خوند و گفت با وجود دروغ‌های آقای پزشکیان، تهران همچنان میلیاردها دلار به حماس، حزب الله و حوثی‌ها میفرسته. کیان امانی همکارم از مقابل هتل ملنیوم، امیدوارم که در ادامه به ما بپیونده، ولی فعلا اردوان روزبه از داخل مقر سازمان ملل متحد با ماست، با واکنش‌هایی که داریم میشنویم به صحبت‌های پزشکیان توسط مقامات مختلف از جمله سفیر اسرائیل در سازمان ملل. فرداد، بعد از اینکه پزشکیان روز گذشته اظهار نظر تازه‌ای کرد که به نظر میرسد از جنس پیش از این جمهوری اسلامی دست کم نبود، با ابراز اینکه تلاش خواهند کرد نقش مؤثری در سیاست جهانی بازی کنند و همچنین به دنبال صلح هستند، رسانه‌ها به خصوص رسانه‌های آمریکایی به مرور صحبت‌های پزشکیان و همچنین مقایسه با سیاست‌های اجرایی جمهوری اسلامی کردند. همونجوری که پیش از این هم سفیر اسرائیل در سازمان ملل دنی دانن گفته بود، بیشتر جمهوری اسلامی به دنبال یک بازی هستش و قصد داره مثل همیشه دروغ بگه و قصد داره که تزویر بکنه، در حالی که سیاستش چیز دیگری هستش. رسانه‌ای مثل واشنگتن پست با مرور صحبت‌های پزشکیان و اظهار نظرش در ارتباط با تلاش برای رسیدن به یک صلح، تلاش برای اینکه حاضر به مذاکره باشه اگر طرف آمریکایی قبول بکنه، و حتی پیش از این صحبت‌هایی که کرده بود و بلومبرگ منتشر کرده بود داله بر این که اگر اسرائیل کنار بیاد اونها هم کنار میان، که بعداً مورد تکذیب عباس عراقچی هم قرار گرفت. همه اینا از جنس متفاوتی هستش. اما واشنگتن پست میگه که این صحبت‌ها فقط یک روی داستان هستش. این درست در زمانی هستش که جمهوری اسلامی در جنگ نیابتی به طور شاید بگیم حالا دیگه مستقیم به نوعی، اگرچه خودش در جنگ وارد عملیات روی زمین
تامین نشده عملاً داره نیروهای نیابتیش به خصوص حزب الله در جنگ با اسرائیل هستش. پیش از این هم جمهوری اسلامی نیروهای حوثی رو در یمن تامین کرده، در عراق گروه‌های نیابتی و سوریه و نقش مؤثر سپاه قدس در این عملیات‌ها مورد سوال هستش که تا چه حد میتونه صحبت‌های پزشکیان صحبت‌های جدی باشه و واقعاً جمهوری اسلامی به دنبال یک توافق باشه. پس از سخنرانی مسعود پزشکیان، جامعه یهودیان آمریکایی با انتشار یک اطلاعیه اعلام کرد که بر این باور هستند که جمهوری اسلامی یک دروغ بزرگ رو داره میگه و این جامعه اعلام کرده که جامعه جهانی باید مراقب باشه که رو دست چنین بحثی رو نخوره، به دلیل اینکه همین الان هم جمهوری اسلامی در حال ناامن کردنه و مفهومی نداره که بخواد در یک سیاست کلان بخواد نقش مؤثر بازی کنه یا بخواد در صلح جهانی نقشی بازی کنه، در حالی که در عمل داره میگه که انتقام خواهد گرفت. در عمل باز هم اسرائیل رو در همین سازمان ملل تهدید کرده و در عمل معتقد هستش که برای خودش حقوق قائلی که به موقع بخواد درگیر بشه با اسرائیل. شاید بد نباشه اشاره بکنم که به نظر میرسه حتی روزنامه کیهان هم چنین باوری رو داره و فکر میکنه که چنین چیزی نیست. سرمقاله خیلی تند روزنامه کیهان که امروز منتشر شد تاکید بر این داره که به نظر میرسه مسعود پزشکیان چنان که باید هم خودش نمیفهمه چی میگه و این شاید نشان از اون شکاف عملیاتی داره که در خود ایران وجود داره و شاید فقط قرار هستش که یک تصویر رو پزشکیان ایجاد بکنه برای اینکه بتونه راهو برای بعضی از مذاکرات از جمله مسئله هسته‌ای هموار کنه، چیزی که در ماه ژوئن سال جاری علی خامنه‌ای با اشاره به این که مذاکره حتی با دشمن هم زیان نداره چراغ سبزی رو داده که بتونن اونها گام‌هایی رو بردارن تا بتونن از انزوا خارج شن. اردوان، چه میدونیم در مورد ادامه برنامه سفر مسعود پزشکیان و تیم همراه؟ چیکار خواهند کرد در روزهای پیش رو؟ پزشکیان همونجور که قبلا اعلام کرده بود گفته دست کم 20 دیدار خواهد داشت. ما میدونیم دیدارهایی رو با بعضی از رؤسای جمهور از جمله ماکرون و بعضی دیگه کرده. قرار هستش که با دیگران هم اینجا ملاقاتایی داشته باشه، اما من فکر میکنم نشست‌های جانبی هم براشون خیلی مهمتره. همراهی این سفر یعنی جواد ظریف و تیم لابی که ممکن اینجا بتونه داشته باشه کمک بزرگی خواهد بود برای تغییر چهره جمهوری اسلامی. من فکر میکنم به طور مستقیم شاید خود پزشکیان در نشستی به طور رسمی شاید شرکت نکنه، اما تیم لابی کاملا فعال هستش. ما هر روز داریم میبینیم که به هر حال این آمد و شدها وجود داره. صبح روزی که نشست رسانه‌ای مسعود پزشکیان در هتل میلینیوم برگزار شد، یکی از کسانی که در نشست حاضر شد تریتا پارسی، یکی از مدیران سابق نایاک بود که بعد به هر حال در حال حاضر عضو رسانه‌ای هم نیستش. این نشون میده که ممکنه تلاش‌هایی رو جمهوری اسلامی داشته باشه تا تصویر دیگری ایجاد بکنه تا بتونه بستری رو هموار بکنه برای برگشت به برجام و همچنین ممکنه کاهش فشارهای جهانی که بر روش وجود داره. و میدونم که امروز هم قرار هست با تعدادی از ایرانیان ظاهراً در هتل محل اقامتشون دیدار کنن. بله همین جوره و البته فرداد میدونی که این دیدارها به طور کامل دیدارهای امنیتی است، یعنی به این ترتیب خواهد بود که شما حتی تا اونجا هم بیستید ممکنه دیگه نتونید تشخیص بدین چه کسانی میان. ما بارها دیدیم کسانی که خانم‌هایی که دور گردنشون شال میندازن و به محض وارد هتل میشن خب سرشون میکنن، در نتیجه تلاش میکنن که مشخصا معلوم نباشه چه کسانی هستن. طبیعی است که در سفرهای رؤسای جمهوری اسلامی به نیویورک معمولا نشست‌هایی برگزار می‌شده و به نظر میسه این بار هم میگم همونجوری که گفتم به هر حال ظریف به نظر میرسه ارتباطات خیلی قوی در آمریکا داشته و داره و ممکنه هدف این باشه که اون فرایند اون فضای تلاش رو برای آرامسازی فضا باشه. ممنونم از تو اردوان روزبه، همکارم از سوی دیگر همینجا در مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. به این ترتیب میرسیم به پوشش امروزمون از مقر سازمان ملل متحد اینجا در منهتن نیویورک.